تیتر اول امشب: اشرف غنی رئیس جمهوری برکنار شده افغانستان به ابوظبی پناه برده. وزارت خارجه امارات گفته به دلایل انسان دوستانه او و خانواده‌اش را پذیرفته. دیدار رهبران طالبان با عبدالله و حامد کرزی. آیا تشکیل دولتی فراگیر در افغانستان واقعا ممکن است؟ درگیری در جلال آباد در پی تظاهرات علیه طالبان، دست کم 3 نفر کشته شدند. و ادامه شوک و بهت جهانی از سقوط افغانستان به دست طالبان، حملات شدید نمایندگان مجلس عوام بریتانیا به نخست وزیر این کشور. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. وزارت خارجه امارات متحده عربی در بیانیه اعلام کرده اشرف غنی رئیس جمهوری برکنار شده افغانستان و خانواده او را به دلایل بشردوستانه در این کشور پذیرفته. همزمان انس حقانی عضو هیئت مذاکره کننده گروه طالبان با عبدالله و حامد کرزی در کابل دیدار کرده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان و خبرنگاران در افغانستان و نقاط دیگر دنیا آخرین تحولات افغانستان و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اما اول از همه بریم به امارات متحده عربی. مسعود الفک روزنامه‌نگار از دبی با ما. آقای الفک، چه میگن مقامات اماراتی در مورد پناه آوردن رئیس جمهوری برکنار شده افغانستان در این کشور؟ سلام خدمت شما و بینندگان گرامیتون. وزارت خبرگزاری رسمی امارات در یک خط به نقل از وزارت امور خارجه و همکاری بین المللی این کشور اعلام کرده که امارات میتواند تایید کند که بنا به ملاحظات انسانی به اشرف غنی و خانواده‌اش اجازه ورود به امارات را داده است. توضیح بیشتری دیگر در این باره وجود نداره. پیش از اون خب میدونید که شایعات زیادی بود که اشرف غنی به ازبکستان رفته، به تاجیکستان رفته و حتی شایعه بود که به عمان رفته، ولیکن امروز مشخص شد که به امارات اومده. با این همه مشخص نیست که امروز اومده یا قبل از این اومده. کما اینکه مشخص نیست که امارات ایستگاه آخر اشرف غنی باشه، چون توضیحی در این باره وجود نداره. در هر صورت ایشون الان در امارات هستن، اما حرفی هم از پناهندگی نیست. در بیانیه اومده که اجازه ورود به او داده شده. در نتیجه هر حرفی که در این باره زده میشه تنها پیشبینی و یا حدس زدن هست. باید منتظر بود در آینده دید که چه توضیحات بیشتری در این باره داده خواهد شد. سوالات زیادی هم در مورد میزان پولی هستش که آقای غنی با خودش به خارج از این کشور برده. گمان زنی‌های وجود داره که مقدار زیادی پول نقد توسط هواپیما از افغانستان به مقصد نهایی که به نظر میاد حالا امارات متحده عربی باشه منتقل شده باشه. آیا جزئیاتی در این باره داریم؟ هیچ جزئیاتی در این باره نیست. همونطور که گفتم وزارت امور خارجه و همکاری بین المللی امارات تنها یک خط توضیح داده که اشرف غنی به دلایل انسانی اکنون در امارات هست. خب مسلما ما میدونیم موضع امارات در رابطه با اسلام سیاسی یک موضع واضح هست، اما با این همه امارات میانه خوبی با فعالیت‌های سیاسی بر علیه کشورهای دیگر از خاک این کشور هم نداره. در نتیجه نمیشه پیش بینی کرد که اشرف غنی برای همیشه در این جاها خواهد بود. آیا اشرف غنی به غرب خواهد رفت؟ آیا به آمریکا خواهد رفت؟ باید منتظر بود و دید که تحولات آینده در این زمینه چطور خواهد بود. ممنونم از شما. مسعود الفک روزنامه‌نگار از دبی در امارات متحده عربی با ما. همکارم تاج الدین سروش هم اینجا در استودیو به ما پیوسته و از کابل در افغانستان هم بلال نوری خبرنگار آزاد به ما خواهد پیوست. با تاج الدین سروش شروع می‌کنم. اطلاعات بیشتری آرام داره میاد در مورد وضعیت رهبران گذشته افغانستان. آقای غنی که به امارات رفته، ولی آقایان کرزی و عبدالله دارن با طالبان مذاکره می‌کنن. خب فرداد قبل از اینکه با آقای عبدالله و کرزی بره، موجی از خشونت‌ها علیه آقای غنی در شبکه‌های اجتماعی بلند شده و مردم خشمگین هستند از فرار آقای غنی از داخل خاک افغانستان، از اینکه مردم در حالت ابهام قرار داد، وضعیت
طوری آمد که اصلا از این بدتر نمیشد و مردم بدون حکومت، بدون سرپرست، هر طرف پریشان است. وقتی ما تماس هایی هم که با اعضای کابینه آقای غنی دارم، اونا هم خیلی خشمگین هستند و خیلی فکر میکنن که برشان خیانت بزرگی شده. خب در حال حاضر بله، آقای کرزی و آقای عبدالله در داخل افغانستان هستند، داره چانه‌زنی میکنه با طالبان که چگونه میتونن که از این بحران عبور بکنن و یک فضایی را ایجاد بکنن که همه در او خود ببینه و یک حکومت قابل قبول حداقل برای همه باشه تا اینکه فضای شکننده امروز فعلی پایان پیدا بکنه. اون طرف هم می‌بینیم که یک هیئت در اسلام آباد دیروز دیدارهایی داشتن با مقامات پاکستانی. کشورهای غربی هم جلسات متعددی برگزار کردن، از جمله وزیر خارجه آمریکا تماس‌هایی داشت با مقامات قطری و پاکستانی و تلاش‌های جریان داره که در ابتدا باید شهروندان کشورهای غربی و کسایی که آسیب پذیر هستند از اونجا کشیده شود و بعداً هم یک کارهای صورت بگیره که یک حکومت همه شمول تشکیل شود. ای که آل طالبان چی میخواین، چقدر به اجازه میتن و چقدر فضا را برای از او باز میکنن، همه حالا اختیارات در دست طالبان است، توپ در میدان طالبان است. اگر بخواید طالبان که سهمی بر دیگرها بتن یک فضایی را ایجاد بکنن که همه در او خود ببینن، هم برای خوب خواهد بود و اگر نه فضا با طور خود رفت که افغانستان روزهای بدی را در پیش خود آقای نوری، فضا در خود سطح شهر کابل چطور هست؟ من بعضی گزارشگران بین‌المللی رو می‌دیدم که میگفتن حضور سنگینی که طالبان در اون یک دو روز اول داشتن کمی آرامتر شده در سطح کابل. آیا مشاهده شما هم در پایتخت افغانستان همینه؟ تعداد کمی از نیروهای نظامی طالبان در سطح شهر بود و گشت و گذار داشتن. سلاحایی که استفاده میکردن کمتر شده بود، حتی با لباس مردم بودن، با لباس نظامی نبودن یا لباس که طالبان همواره میپوشن، با اون لباس ها نبودن، لباس هایشان عادی بود و از مردم سوالاتی هم میکردن. مثلا در دکان ها با پرسش که مقدار مواد خوراکی فروشش چند است در این زمینه میپرسیدن. در کنار از این مسئله موج از مردم که به طرف فرودگاه کابل همه روزه در حرکت هستند و فکر از اینکه از بیرون از افغانستان شوند هنوز هم ادامه داره. شب و روز مردم در تلاش از این هستند که خودشان از افغانستان بیرون بکشند. تصویرهای زننده و ناخوشی هم بیرون داده میشه که تعداد از اینها زخمی میشن، تعدادشان حتی کشته میشن برای خاطر رسیدن به هدفی که همون فرودگاه کابل است. اما تعداد نظامی طالبان در سطح شهر امروز کم بود، ولی دیده میشد که از دکانداران یا فروشندگان مواد غذایی بعضی از سوالات میکردن که قیمت غذا و قیمت مواد غذایی را بفهمند چند است. تاج الدین، همین الان گزارش‌های اومده که سران طالبان به دنبال این هستند که از خلبان‌ها و سربازان ارتش افغانستان بخوان که به اونها ملحق بشن. در این یکی دو روز گذشته در کنفرانس مطبوعاتیشون و بیانیه‌های مختلفی که طالبان منتشر کرده، همه گواه این است که به نظر میاد میخوان یک چهره دیگری از خودشون نشون بدن، چهره‌ای که دست کم یک مقدار مقبولیت بیشتری در جامعه جهانی پیدا کنه. خب فرداد در این مورد دو دیدگاه وجود داره. یکی میگن که حالا طالبان تلاش میکنن با این چهره جدید میخوان یک مشروعیت بین المللی را به دست بیارن، حالا که میدانیم طالبان نه پول دارن نه امکانات دارن برای حکومت کردن و میخوان جلب توجه بکنن غرب و کشورهای غربی را برای از اینکه یک مقدار امکانات بگیرن و حکومت بکنن. و از طرف دیگه هم میگن که حالا فعلا جدید است، ببینیم که روزهای بعد طالبان چی فکر میکنن. اما آنچه که ما میدانیم، تماسایی که ما دارم با داخل کابل، بعضی جنگجویان طالبان وارد خانه‌های بعضی مقامات پیشین دولتی شده در کابل و بازپرسی کردن از اونا، ماشین و امکانات از اونا را با خود گرفتن و آزار و اذیت کردن، حتی بعضی‌ها را لط و کوب کردن، در خانه‌هایشان رفتن. ما تماس‌هایی داشتیم و این چیزهایی است که در داخل افغانستان اتفاق میفته. ما دیروز مثلا گزارش هم از بامیان داشتیم که یک تندیسی یا مجسمه عبدالعلی مزاری، یک رهبر شیعه افغانستان که در بامیان بود و منفجر شد وقت شب، معلوم نیست که کی انجام داده، ولی حالا کنترل در دست طالبان است. همه سوالات متوجه طالبان است که باید پاسخ بدن به این سوالات. ببینیم که در روزهای آینده آیا طالبان واقعا تغییر کرده آنطوری که آقای بوریس جانسون گفت. در عمل در گفتار نمیشه با اعتماد کرد، باید دید که عمل چگونه میتونن انجام بدن.
آقای نوری، شما در خود سطح کابل آیا تفاوتی، نمیدونم چقدر شما جوان هستید، آیا به یاد دارید طالبان رو 20 سال پیش یا نه، تفاوتی میبینید بین طالبان گذشته و امروز؟ آنچه که مردم انتظار دارن از طالبایی است که در سطح شهر، در اماکن عمومی نباید برای مردم آزار اذیت برسانند. امروز بخشی از ولایات افغانستان و کابل گواه لطکوب افراد و حتی کشته شدن بعضی از افراد بود و در جامعه چنین موارد صورت گرفت، البته در کابل و در ولایات. در کنار از این که طالبان تغییر کردن یا نکردن، دیدگاه مردمی است که طالبان برای فعلا که تا وقتی که دیدگاه جهان را برای خودشان بگیرن، حمایت جهان را برای خودشان بگیرن، تا او زمان آرام و خوب پیش میرن، ولی بعد از اینکه جهان با اونا همکار شد کوشش میکنن تا برنامه‌های خود را در افغانستان عملی کنن که یا بالای مردم عملی کنن که او خواستهایشان شاید با خشونت هم همراه باشه. تاج الدین، خیلی کوتاه میخوام ازت بپرسم، علیرغم این خوفی که وجود داره در سراسر افغانستان، ولی خیلی ها تظاهرات کردن در نقاط مختلف این کشور. تظاهرات در جلال آباد امروز مرکز ولایت ننگرهار بود برای از اینکه مردم میخواهند که امو پرچم سابق افغانستان که سه رنگ است دوباره حاکم باشه در افغانستان و او پرچم داشته باشند. در ولایت‌های دیگه هم داشتیم ولی با واکنش شدید طالبان مواجه شد. ما گزارش داشتیم که 3 نفر در اعتراضات در ننگرهار کشته شدن و 2 خبرنگار هم مورد لط و کوب قرار گرفته برای اینکه می‌خواستن تصویر بگیرن و از این رویداد گزارش بدن. ممنونم از تاج الدین سروش، همکارم اینجا در استودیو، و بلال نوری، خبرنگار آزاد از کابل پایتخت افغانستان با ما. کبرا بلوچ، فعال مدنی و مسئول مجتمع جامعه مدنی افغانستان در ولایت بلخ از افغانستان و از طریق خط تلفن با ماست. خانم بلوچ، یکی از نگرانی‌های عمده طبیعتاً در افغانستان وضعیت زنان هست. در همون 1-2 روز اول هم دیدم که هرچند تعدادی کم اما بخشی از زنان در کابل تظاهرات کردن. وضعیت الان به چه صورتی است؟ چقدر جامعه زنان در افغانستان نگران از آینده هستند؟ سلام خدمت شما و تمام بیننده های عزیزتان. متاسفانه زنان افغانستان دچار یک سردرگمی قرار گرفتند. به اساس صحبت هایی که آقای ذبیح الله مجاهد سخنگوی طالبان داشتند، وقتی که خبرنگاران از اونا پرسان میکردند در قسمتی که آیا خانم ها میتونن به سر کار برن یا در فعالیت های مدنی یا اجتماعی شرکت کرده باشند، اما متاسفانه اونها یک جواب واضح و یک جواب بسیار روشن برای ما ندادن. اونها بیان کردند که ما حکومت میسازیم، بعد از او قانون میسازیم، در قانون بر اساس شریعت ما میتونیم به خانم ها آزادی بدیم. اگر قرار باشه شریعتی که اینها از او تعبیر میکنن اما شریعت 20 سال قبل طالبان باشه، متاسفانه تمام این آرزوهای خانم ها و زنانی که در افغانستان هست با خاک یکسان میشه. به طور مثال ما شاید اکنون حضور چند خانم در بعضی از رسانه‌های بسیار مطرح افغانستان داشته باشیم، اما ما فکر میکنیم چنین موضوعات یک ترفندی بیش نیست که اینها بتوانند اونم تایید جامعه جهانی و یا ای که کشورهایی که قرار است اونها را به رسمیت بشناسند تنها به خاطر ازی است. ما باورمند به این هستیم که در مناطقی که مدت بسیار طولانی تر از شهر مزار شریف یا کابل طالبان حضور داشتند، ما شاهد ازی هستیم که اعلامیه های را پخش شدن. آخرین اعلامیه را که من شاهد از او هستم که در رسانه ها پخش شده به تاریخ 5 ماه محرم است و اینها دقیقاً ذکر کردن که خانم ها بدون محرم حق ندارن از خانه برن، خانم ها نمیتونن در فعالیت های دیگر حضور داشته باشند. اما متاسفانه بعد از 4 دهه جنگ در افغانستان ما شاهد از این هستیم که خانم های بیوه که سرپرست خانواده ها هستند مجبور هستند به خاطر تهیه احتیاجات خانه مثل غذا، مثل برای که کار بکنن و ما حضور و جمع از خانم ها را داریم که اینمی هم اکنون هم نمیتونن در رسانه ها شرکت بکنن. ما دقیقا نگران از این هستیم. حکومتداری تنها موضوع مذهب یا شریعت نیست. ما در کنار دین، مذهب و شریعت آزادی اقتصادی می‌خواهیم، آزادی اجتماعی می‌خواهیم، آزادی فرهنگی می‌خواهیم، آزادی سیاسی می‌خواهیم. اگر ممنونم از شما. متاسفانه تماس تلفنی ما بسیار منقطع است.
خانم بلوچ، از شما تشکر میکنم. کبرا بلوچ، فعال مدنی و مسئول مجتمع جامعه مدنی افغانستان در ولایت بلخ که از افغانستان و از طریق خط تلفن با ما بود. همونطورم که شنیدید خط تلفن خیلی خوبی نبود، متاسفم بابت مشکل صوتی در انتهای این گزارش. امروز اینجا در لندن و در پارلمان بریتانیا هم جلسه اضطراری در مورد افغانستان برگزار شده. بوریس جانسون مقابل انتقادهای زیاد نمایندگان از عملکردش دفاع کرده و گفته متحدان بریتانیا در ناتو تمایلی برای حفظ نیروهاشون در افغانستان بدون حمایت آمریکا نداشتن. همکارم بردیا افشین از صبح این خبر رو دنبال کرده و اینجا در استودیو با ماست. فقط در آمریکا نیست، اینجا در بریتانیا هم فشارها داره زیاد میشه بر دولت. از این جهت اهمیت داره که بدونیم 20 سال پیش، پاییز 20 سال پیش وقتی که نیروهای آمریکایی به افغانستان حمله کردن، دوششون نیروهای بریتانیایی حضور داشتند. از نیروهای خارجی، یعنی غیر از افغانستانی، بعد از نیروهای آمریکایی نیروهای بریتانیایی بودن که بیشترین کشته رو داشتن، 464 تا. و حتی کسانی که در این مجلس بودن 150,000 نیرو کار کردن اونجا. چندین نفر عضو مجلس هم اونجا کار کردن. بر همین جلسه طولانی بود و جلسه بسیار حتی بعضی اوقات احساساتی بود. و همونجوری که اشاره کردی، نخست وزیر بریتانیا مورد انتقادهای شدید احزاب، هم نمایندگان احزاب مخالف قرار گرفته بود، هم مورد انتقاد شدید نمایندگان حزب خودش، حزب حاکم، حزب محافظه‌کار. یکی از اونها نخست وزیر پیشین بریتانیا است، تریزا می، که در واقع نخست وزیر رو متهم کرد به سهل انگاری و به قضاوت اشتباه نسبت به خطر طالبان و توان نیروهای امنیتی و دولتی افغانستان. و او گفتش که چرا باید، البته او به سیاست‌های آمریکا هم انتقاد کرد، به خصوص به سیاست‌های رئیس جمهور پیشین دونالد ترامپ. و او گفت چه ضرورتی داشت که نیروهای بریتانیا خارج بشن، با علم اینکه ممکن بود که طالبان به سلطه پیدا کنه بر افغانستان. و گفتش که چطور نمیتونن بریتانیا با شرکای دیگه غربی بدون آمریکا به یک توافق و یک ائتلاف دیگه برسن. و رهبر حزب مخالف، حزب کارگر، او هم بسیار با شدیداللحن نخست وزیر بوریس جانسون رو مورد انتقاد قرار داد و گفتش که او درک نمی‌کرد عمق فاجعه چقدر. روز یکشنبه در حالی که نیروهای طالبان در به دروازه کابل رسیده بودند، او و وزیر امور خارجه‌اش رفته بودند تعطیلات، در حالی که اوایل تابستون هم در مجلس که حضور داشتن گفته بودند هیچ امکانی نداره طالبان بتونه به یک پیروزی نظامی برسه. برای همین او هم این واژه رو به کار برد که نخست وزیر سهل انگار بوده، برنامه‌ای نداشته، 18 ماه فرصت داشته و فرصت‌ها رو از دست داده. همین الان هم اتفاقا تصاویر زنده داریم می‌بینیم از مجلس عوام بریتانیا، جایی که دومینیک راب وزیر خارجه بریتانیا داره صحبت میکنه. پشت سر او جیکوب ریس-ماگ رو می‌بینید، رهبر مجلس عوام بریتانیا، و همینطور بوریس جانسون که پشت سر او نشسته. روزی سخت است برای نخست وزیر بریتانیا، برای وزارت خارجه این کشور و همینطور وزارت دفاع. طبیعتا ممنونم از تو بردیا افشین، همکارم اینجا در استودیو با ما. ذبیح الله مجاهد، سخنگوی طالبان، سه‌شنبه به دنیا وعده داد که کشت و قاچاق خشخاش در افغانستان متوقف میشه. این موضوع باعث شد که این سوال برای بسیاری مطرح بشه که منابع مالی طالبان چیه و چقدر این وعده میتونه عملی بشه. واقعیت اینه که طالبان با تولید، قاچاق و توزیع مواد مخدر بخش قابل ملاحظه‌ای از منابع مالی مورد نیازش رو تامین میکنه و حدود 80% کل هروئین تولید شده در جهان هم توزیع شده در جهان هم از افغانستان تامین میشه. بهره برداری از معادن، باجگیری و دریافت مالیات و کمک‌های خارجی هم از منابع دیگر درآمد طالبانه. این قول طالبان باعث نگرانی از افزایش ناگهانی قیمت تریاک هم شده. حرف از خرج و مخارج و هزینه ها شد. اینم بگم که در تحقیقی که به تازگی انجام شده برآورد شده که آمریکا در 20 سال گذشته در مجموع 2.2 تریلیون دلار برای جنگ در افغانستان هزینه کرده. یعنی این جنگ روزانه 300 میلیون دلار برای آمریکا خرج برداشته. به عبارت دیگه ایالات متحده بیشتر از جمع دارایی خالص ثروتمندترین افراد آمریکا از جمله جف بیزوس، ایلان ماسک، بیل گیتس و 30 میلیارد دلار دیگه برای دور نگه داشتن شبه نظامیان طالبان از کابل در این 20 سال هزینه کرده. از اون طرف آمریکا حدود 9.5 میلیارد دلار از دارایی‌های بانک مرکزی افغانستان رو مسدود کرده و ارسال پول نقد به این کشور رو هم متوقف کرده. هدف از این اقدام هم جلوگیری از دسترسی دولت تحت رهبری طالبان به این پول عنوان شده. گفته شده گروه طالبان همچنان در فهرست تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا
باقی میمونه. همکارم مریم رحمتی از واشنگتن دی سی با ماست. مریم، بیشتر به ما توضیح بده. میدونیم که چیزی بالاتر از 9 میلیارد دلار دارایی‌های بانک مرکزی افغانستان هست که بخش قابل توجه اون اتفاقا در نیویورک. بله، اول باید بگم که بانک مرکزی افغانستان بانکیه که درآمدهای دولتی و همچنان کمک‌های جهانی در این بانک نگهداری میشه و تنها دولت افغانستان بود که میتونست به این دارایی دست پیدا کنه و همچنان دولت‌هایی که مثل دولت آمریکا که کمک مالی میکردن به افغانستان. ولی بعد از برگشت طالبان به کابل و فرار اشرف غنی خب دیگه دولتی وجود نداره و حالا امکانی وجود داشت که طالبان بتونن به این پولها دست پیدا کنن. خب همین شد که آمریکا تصمیم گرفت که این پول رو بلوکه بکنه که تا نتونن طالبان به این پول دسترسی پیدا بکنن. ولی خب این به اینجا ختم نمیشه. تمام کمک‌های مالی که دولت آمریکا در این مدت به افغانستان میفرستاد همه متوقف میشن و گفته شده که تمام این سلاح‌هایی که انبارهای سلاحی که به دست طالبان افتاد، هلیکوپترهای نظامی، تمام تجهیزاتی که نیروهای آمریکایی و ناتو از خودشون به جا گذاشته بودن رو الان طالبان در تصرف خودشون در آوردن و به دست طالبانه و خب این پولا هم اگر در دست طالبان میافتاد خب میتونست اوضاع رو یکم آشفته بکنه، در حالی که هنوز آمریکا هیچ دولتی رو در افغانستان به رسمیت نمیشناسه و تا زمان به رسمیت نشناختن و تا زمان یک تشکیل یک دولت خب دادن این پول به طالبان میتونست اوضاع رو خیلی پیچیده تر بکنه. طالبان هنوز که این پول رو ندارن خب معلوم نیست که چه چیزای دیگه ای از بانک مرکزی در دسترس خود طالبان هست، مثلا دارایی‌های دولت چی میشه و پولهای دیگه کشورهایی که کمک مالی میکردن به افغانستان اونا هم بلوکه شدن یا نشدن هنوز معلوم نیست. ولی با این حال هنوز خطر این وجود داره که طالبان بتونن قسمتی از این پول دست پیدا کنن. ولی خیلی از کارشناسان به این باورند که این تنها کار مثبتیه که از زمان اشتباه بزرگ بایدن مبنی بر خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان دولت آمریکا انجام داده و فعلا این میتونه خیلی به نفع دولت باشه، چون ذبیح الله مجاهد اعلام کرده بود که بدون کمک‌های جهانی میتونه افغانستان دوباره به مرکز تولید مواد مخدر تبدیل بشه. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از واشنگتن دی سی با ما. محمد رضا نقدی معاون هماهنگ کننده سپاه پاسداران ورود طالبان به کابل رو پیروزی مردم افغانستان بر آمریکا خونده. او در ادامه گفته آمریکا به قدری ذلیل و ناتوان بود که در مقابل یک نیروی اندک توان مقاومت نداشت و با افتضاح نیروهاش رو از افغانستان خارج کرد و مزدوران آمریکایی هم از هواپیما آویزان شدند. او همینطور گفته که به زودی پایگاه‌های آمریکا در منطقه به سرنوشت پایگاه‌های آمریکا در افغانستان دچار میشن. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن با ما. ندیمی، به گمان شما مقامات ایران چطور دارن می‌بینن تحولات افغانستان رو؟ به نظر من مقامات ایران تا حدی با احتیاط خوشبین هستند و خوشحال هستند از اتفاقاتی که افتاده. به هر حال طالبان تفاوت‌هایی دارن با ایران، سابقه درگیری داشتن، ولی از طرف دیگه از نظر ایدئولوژیک خیلی نزدیک هستن به ایران و خب این در این سال اخیر جنگی که طالبان با اشغال و حضور نظامی ایالات متحده در افغانستان داشته به نوعی یک نوع تشریک مساعی با ایران به وجود آورده بوده و مدارک زیادی هم هستش که ایران از نظر تسلیحاتی کمک کرده به نیروهای طالبان و تا حد زیادی قدرتش رو طالبان مدیون ایران شاید باشه. بنابراین این احتمال وجود داره که ایران و طالبان یک نوع همکاری استراتژیک رو در آینده ادامه بدن، احتمالاً در زمینه ایمنی و امنیت جمعیت شیعه افغانستان و به خصوص قسمت غرب افغانستان احتمالاً تعهدهای طالبان به ایران داده، ولی باید دید که این تعهدات تا چه حد در گذر زمان قابل اطمینان هستش. ترامپ رئیس جمهوری قبلی آمریکا گفته که بسیاری از تجهیزات پیشرفته نظامی آمریکا الان در افغانستان هستند و خیلی از کشورهایی که دشمن ایالات متحده میتونن قلمداد بشن مثل چین و روسیه و احیانا ایران میتونن مهندسی معکوس بکنن از این سلاح‌ها و دریابن که آمریکا چطوری اونها رو میسازه. چقدر فکر می‌کنید همچین چیزی ممکن است که ایران بخواد از طریق طالبان به سلاح‌های آمریکایی دسترسی پیدا کنه، ساختار اونها رو بررسی کنه؟ خیلی احتمالش زیاد است. البته
تعداد قابل توجهی از این تسلیحات خیلی از نظر تکنولوژیکی شاید نتونن برای ایران نوآوری خاصی داشته باشن. ایران از قبل به برخی از این فناوری‌ها دسترسی داشته، ولی به هر حال میتونه از نظر اطلاعاتی برای ایران دستاوردهایی داشته باشه، اینا همکاری که با طالبان داشته باشن. از طرفی ممکنه ایران کمک بکنه به طالبان برای تامین و نگهداری و استفاده طالبان از این تجهیزات. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از واشنگتن دی سی با ما. هشت و 24 دقیقه شب به وقت کابل و تهران هست. بیننده تیتر اول چهارشنبه هستید. اشرف غنی رئیس جمهوری برکنار شده افغانستان به ابوظبی پناه برده. وزارت خارجه امارات متحده عربی گفته به دلایل انسان دوستانه او و خانواده‌اش رو پذیرفته. رهبران طالبان با عبدالله و حامد کرزی دیدار کردند. سخنگوی طالبان دیروز گفت سران این گروه با آقای عبدالله در تماسند و میخوان در ساختار سیاسی آینده همه رهبران افغانستان که در میان مردم جایگاهی دارند سهم داشته باشند. در ایران تعداد جانباختگان کرونا رسما 583 نفر اعلام شده. در روزهای گذشته این آمار بالاتر از 600 نفر اعلام شده بود. و تا دقایق دیگه گفتگو با نانسی هالندر، وکیل آمریکایی که کمک‌هاش برای نجات یک زندانی گوانتانامو الهام بخش فیلمی هالیوودی شد. امروز تعداد جانباختگان کرونا رسما 583 نفر اعلام شده. در روزهای گذشته این آمار بالاتر از 600 نفر اعلام شده بود. حالا البته تعداد کل جانباختگان بنا به آمار وزارت بهداشت ایران به 100,000 نفر نزدیک شده، در حالی که متخصصان میگن تعداد واقعی حداقل 3 برابر بیشتره. این در حالیه که بیش از 350 شهر ایران در وضعیت قرمزن، یعنی تقریباً کل کشور. در بعضی شهرها از جمله تهران و مشهد و استانهای البرز و خوزستان وضعیت فاجعه بار گزارش شده. با اینکه بالاخره بعد از مدتی بحث و گفتگو درباره ضرورت تعطیل کردن تهران و کلانشهرها از دیروز تا شنبه آینده تعطیل اعلام شده، اما نه تنها متخصصان بهداشت بلکه مسئولان بیمارستانها هم میگن در تهران و شهرهایی که وضعیتشون خطرناکه باید قرنطینه و مقررات منع رفت و آمد وضع بشه، وگرنه دامنه سرایت همینطور گسترده تر میشه. مسعود مردانی عضو ستاد ملی کرونا میگه تقریبا نیمی از مردم الان به کرونا آلوده شدن. یکی از دلایل گسترش این آلودگی ها هیئت‌های عزاداری محرمه که تقریبا همه پروتکل‌های بهداشتی رو زیر پا میذارن. من میخوندم اگه قرار بود کسی مریض میشد من بودم. الان دومین سالگردم بود اینجا. ول کنید این شرطتون رو. زیر خیمه امام حسین خبرانیست. اینجا مورد زنده میشه. اما گسترش همهگیری و مرگبارتر شدن این بیماری یک دلیل دیگه هم داره و اون هم ممنوعیت ورود واکسن‌های آمریکایی و بریتانیایی به ایرانه که رهبر جمهوری اسلامی دستور داده بود. فعلا عده محدودی موفق شدن واکسن چینی سینوفارم رو بزنن. اینجا در بریتانیا هم جوری که در این نمودار پشت سر من می‌بینید، درست بعد از شروع واکسیناسیون میزان شیوع و مرگ ناشی از کرونا به شدت کاهش پیدا کرده. حکومت ایران تعداد قربانیان این بیماری رو تا الان 99691 نفر اعلام کرده، اما با نگاهی به آمار فوتی‌ها از آخر سال 98 تا همین 10 روز پیش میشه دید که دست کم 200,000 مرگ بیشتر از میانگین سالانه رخ داده. داروخونه هلال احمر، هیچ کدوم از این داروخونه‌ها یه قرص ساده برای کرونا ندارن، هیچ کدوم. در بسیاری از کشورهای دنیا که درگیر موج‌های بیماری بودن، دوره‌هایی بوده که کادر درمانیشون تونستن از فشار روانی و جسمی خلاص بشن، اما در ایران 5 موج شدید بیماری هیچ فرصتی به کادر درمانی نداده و شبکه خدمات درمانی کشور به دلیل کمبود امکانات و ظرفیت و هم از نظر خستگی و کار طاقت فرسا با مشکلات روانی و جسمانی برای نیروی انسانی تقریباً در حال فروپاشیه. ماهان غفاری ببخشید اول یه گزارش دیگه داریم به این موضوع بپردازیم. میزان مرگ و میر کسانی که واکسن کرونا زدن در ایران حداقل 75 برابر بیشتر از میانگین جهانیه. بر اساس گزارش مرکز مدیریت آمار وزارت بهداشت ایران، میزان ابتلا، بستری و حتی تشخیص اشتباه در میان کسانی که واکسن کرونا زدن از میانگین جهانی خیلی بیشتره. 91210 نفر بعد از زدن دوز اول واکسن کرونا بستری شدن. از میان کسانی که بستری شدن 8552 نفر جونشون رو از دست دادن، یعنی حدود 9%. اغلب اونها همونطور که در این نمودار هم می‌بینید در روزهای اولیه تزریق واکسن به کرونا مبتلا شدن، اون هم در حالی که در حدود 1/4 موارد
نتیجه یه تست کروناشون هم منفی بوده. این گزارش نتیجه میگیره نرخ بستری شدن و تشدید علائم افرادی که 2 دوز واکسن رو دریافت کردن 6104 در 1 میلیون نفره که در اون گفته شده نسبت به آمار برخی از کشورها بالاتره. همینطور گفته شده که با وجود اینکه در تحقیقات بین‌المللی ابتلا، تشدید بیماری و مرگ غیرمنتظره بعد از واکسن دوم در دنیا ناچیز بوده، این میزان در ایران خیلی بالاتره. اما یافته مهم این گزارش اینه که میزان مرگ و میر کسانی که 2 دوز رو دریافت کردند بعد از 2 هفته 753 نفر در 1 میلیون نفره، در حالی که شاخص مرگ ناگهانی و غیرمنتظره در کشورهای دیگه در این مورد کمتر از 10 نفر در 1 میلیون نفر بوده، یعنی بیش از 75 برابر سایر کشورها. و این نشون میده که واکسیناسیون بسیار دیرهنگام، بسیار کند و ناکارآمد در ایران برخلاف تقریبا تمام کشورهای دیگه تاثیر قابل ملاحظه‌ای در کاهش میزان ابتلا و مرگ نداشته و به شکست واکسیناسیون منجر شده. حالا ماهان غفاری، محقق همگیری شناسی و تکامل ویروس در دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ماست. آقای غفاری، چه دلیلی داره که واکسیناسیون در ایران اینقدر نتایج متفاوتی داره با ما بقیه دنیا؟ نکات خیلی مهمی رو اشاره کردید. ما بر کسی پوشیده نیست که ما خیلی کند عمل کردیم در واکسیناسیون و تازه الان چند هفته هستش که یک کمی ریتم بهتری داره با متوسط شاید 400,000 تا 500,000 دوز رو داریم در روزانه استفاده می‌کنیم. البته این شامل واکسن‌هایی که هنوز داده‌هاش رو نداریم مثل برکت میشه. مگر برگردیم به گزارشی که همین چند لحظه پیش داشتید راجع بهش صحبت می‌کردید، به نظر گزارش مهمی اما طبق معمول متاسفانه حاوی اشکالات عدیده آماری و نقص‌های زیادی هست. به نظر مشخصاً گفته شده بود 750 نفر در هر 1 میلیون نفر بعد از 2 دوز فوت کردن در ایران. مثلا اگر بخوایم با آمریکا مقایسهش بکنیم که الان 160 میلیون نفر بیشتر واکسن زدن، 2 دوز رو زدن، شاید 1600 نفر کمتر توشون فوتی بوده، یعنی کمتر از 10 نفر در 1 میلیون، همونطور که گفتید. و این عملا برای ایران یه چیزی نزدیک 45 برابر بیشتره. اما باید یک نکته رو اینجا در نظر بگیرید که جاش خیلی تو این گزارش خالیه و اون هم مسئله سنی هست. ما بیشتر افرادی که الان داریم در ایران واکسینه می‌کنیم افراد مسن هستن و کادر درمان. و وقتی که به سنین جوانتر میریم طبعا انتظار داریم که آمار فوت بیاد پایین. یعنی نباید به طور خام، خیلی شاید نایو هست که بخوایم بیایم با جمعیت آمریکایی با 160 میلیون واکسینه مقایسش بکنیم، چون ما میدونیم حتی در آمریکا هم 70% بستری ها در سنین بالای 65 سال رخ میده. یعنی صرفا ما این مخرجی که کسری رو هی داریم بزرگتر میکنیم اما در واقع صورت اون کس که فوتی های سنین مسن هست تغییر نکرده. برای همین این ممکن است یک بایاس آماری باشه. داده هایی که ما از ایران داریم خیلی خام بوده و این هم جزو هموناست. به هر حال آمار بالاست، آمار فوتی ها بالاست در گروه واکسینه، اما اگر بخوایم با یک زمینه فوتی بر افرادی که هیچ واکسنی رو نگرفتن هم مقایسه بکنیم، ضریب کشندگی که این ویروس میتونه داشته باشه تقریبا 4 تا 5 برابر بیشتر هست نسبت به اونچه که داریم در گروه واکسینه می‌بینیم. در بخشی از خود همین آمار هم دیدیم که کسانی که تازه واکسن رو زدن خطر مرگ و بستری شدن براشون بالاتر بوده. میخوام اینو ازتون بپرسم که چقدر این خطر میتونه متوجه کسانی باشه که واکسن رو زدن ولی خب اون ایمنی لازم رو به دست نیاوردن و ناگهان مثلا پروتکل‌های بهداشتی رو رعایت نمی‌کنن. دقیقاً این رو ما در کشورهای دیگه مثل پرو هم دیدیم. افراد بعد از 1 دوز واکسن مشخصا برای سینوفارم یا حتی آسترازنیکا بین 10 تا 30% ایمنی و پروتکشن در مقابل بستری دارن. خیلی عدد پایینیه. یعنی حتما ما باید ملاک رو بذاریم 2 هفته بعد از دوز دوم. اون افراد اگر 1 دوز رو زدن ممکن است با توهم اینکه ایمنی کامل دارن کارهای پر ریسک بکنن و در جاهای شرکت بکنن که ریسک ابتلاشون رو بالا میبره و در قطع اونها هم تقریبا معادل یک نفری که واکسن نزده باز شانس این رو دارن که بستری بشن و فوت کنن و این در واقع میتونه یک تورم آماری رو ایجاد بکنه تو اون بازه زمانی که افراد فقط 1 دوز زدن و فوت بیشتری رو در اون جامعه هم ببینیم. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همگیری شناسی و تکامل ویروس در دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. امسال فیلمی به نام موریتانیایی با اقتباس از کتاب پرفروش گوانتانامو دایری یا کتاب خاطرات گوانتانامو ساخته شده که روایتگر داستان واقعی یک زندانی گوانتانامو به نام محمد الصلاحیه. آقای صلاحی توسط دولت آمریکا دستگیر و بدون هیچ اتهامی به مدت 10 سال در بازداشتگاه گوانتانامو زندانی بوده. وکیل آمریکایی او نانسی هالندر با تلاش‌های زیاد موفق شد او رو بعد از 10 سال آزاد کنه. در مصاحبه‌ای که با خانم هالندر داشتم از او در مورد افغانستان
افغانستان و بحران جاری در این کشور پرسیدم، کشوری که بسیاری از زندانیان گوانتانامو از همونجا آمدن. در مورد فیلم موریتانیایی پرسیدم اینکه آیا به نظر او زندان گوانتانامو ناقض قوانین بین‌المللیه. افغانستان برای سالها یک تراژدی بوده. آمریکا نمیدونم شاید با بریتانیایی ها شروع شده. جالبه که رهبران طالبان که ترامپ در دوحه باشون ملاقات کرد در ازای آزادی یک سرباز آمریکایی از گوانتانامو آزاد شده بودند. قطعاً این بحران یک شکست برای همه دنیاست. خیلی از آمریکایی‌ها کشته شدن، بریتانیایی‌ها کشته شدن، اما خیلی از افغان‌ها هم جونشون از دست دادن. دقیقه، هر جا نیاز بوده دقیق باشه. فیلم باید 15 سال رو در 2 ساعت می‌گنجوند. شکنجه‌ها دقیق هستن به این معنا که هر لحظه‌اش بر اساس چیزی که توصیف شده ازش اتفاق افتاده. دوست دارم بگم به اندازه جودی بدجنس نیستم. خود جودی میگه بدجنس‌تر از منه و حتی یک بار گفت خیلی بدجنس‌تر از منه. البته که گوانتانامو نقض حقوق بین‌الملله، همینطور نقض کنوانسیون ژنو. اینها زندانی‌های جنگ نیستن، هرگز نبودن. ما اونها رو مبارزین دشمن میخونیم. فکر میکنم در حال حاضر اسم متفاوتی دارن. اما اینها فقط اسمهای ساختگی هستن. گوانتانامو همینطور مصداق نقض کنوانسیون منع شکنجه است. گوانتانامو هرگز نباید شروع میشد و الان هم باید تموم بشه. هیچ راه میانه‌ای هم وجود نداره. نانسی آلندر بود، وکیل آمریکایی. برگردیم دوباره به افغانستان. همطور که پیشترم بهتون گفتم حالا مشخص شده که اشرف غنی رئیس جمهوری برکنار شده افغانستان به ابوظبی پایتخت امارات متحده عربی پناه برده. وزارت خارجه امارات متحده کمی پیشتر اعلام کرده که به دلایل انسان دوستانه از او و خانواده او استقبال کرده. در خود کابل هم تظاهرات و ناآرامی ها همچنان ادامه داره. امروز تعدادی از رهبران طالبان با عبدالله و حامد کرزی در کابل دیدار کردن. همکارم تاج‌الدین سروش اینجا در استودیو دوباره با ما هست. تاج‌الدین، گزارش‌هایی داره میاد که فرودگاه کابل دوباره ناآرام شده. خب فردا تصاویری که منتشر شده پیشتر به دست من رسید نشان میده که در ناوقت شب بیش از هزاران نفر در اطراف فرودگاه کابل تجمع کردند و به امید اینکه که از کشور بیرون شوند و خودشون به یک کشور غربی یا یک کشور اروپایی برسانند. با توجه به او وعده هایی که رهبران کشورها دادن که نمیدونم بریتانیا 20000 نفر را میپذیره و کشورهای کانادا و یا هم کشورهای دیگر 20000 مشابه را میپذیرند. به همین امید کسانی که با نهادهای خیریه و نهادهای غربی هم کار میکردن اونجا تجمع کردن، کسانی که با سفارتخانه ها هم کار میکردن اونجا تجمع کردن و کسانی هم که کار نکردن اونجا تجمع کردن به این امید که خودشان در این شرایط از افغانستان بیرون بکشن. همزمان با این امروز ما می‌دانیم که انس حقانی از اعضای ارشد طالبان که به اعدام محکوم شده بود در دوره ریاست جمهوری آقای غنی از قطر به کابل رفته و امروز عکس‌های منتشر شد که او با آقای عبدالله و آمدی کرزی و رهبران دیگه سیاسی در افغانستان دیدارهایی داشته و در این دیدارها وعده پیشرفت پروسه صلح داده و گفته که کارهای باید صورت بگیرد تا یک روشنی و یک مسیری برای افغانستان تعیین شود که از این ابهام و از این سردرگمی افغانستان بیرون شود. ببینیم که در روزهای آینده چی امیدی برای افغانستان مشخص خواهد شد. تا فعلا نیت طالبان برای پروسه صلح مثبت دیده شده ولی هیچ چیزی عملی نیست و هیچ چیز تضمین موجود نداره که طالبان آنطوری که میگن و آنطوری که باید شود یک تشکیل ایجاد شود که همه خود او ببینن، نه ای که دیگرها هم برن در کنار طالبان و هرچی که طالبان بگن و یک نهاد تشکیل شود. بنابراین ببینیم که همونطوری که وعده داده میشه از طرف طالبان و از طرف دیگر رهبران باید دیده شود که همه در یک فضای ایجاد شوند که خودشان در او ببینن و کشورهای غربی هم حمایت بکنن و کشورها هم از این پروسه ابراز رضایت بکنن. به فرودگاه اشاره کردی. گزارش‌های من می‌دیدم از بیرون فرودگاه انگار دو تصویر وجود داره. آره، نیروهای آمریکایی در داخل فرودگاه یا میدان هوایی کابل امنیت رو برقرار کردن ولی به محضی که وارد در واقع خارج میشه از فرودگاه یک تصویر دیگه آدم می‌بینه. تصویر وحشتناکی از جنگجویان طالبان با تفنگ‌ها و کلاشینکوف‌ها اونجا استاد هستند. امروز 2 نفر کشتن و چندین نفر هم اونجا زخمی شده در بیرون از فرودگاه و زمانی که اینا می‌خواستن داخل فرودگاه برن اونا میگن که گزارشی که به ما رسیده ای است که رهبران طالبان اجازه دادن براشون که برن به فرودگاه و از افغانستان خارج شوند. وقتی با ما جنگجویانشان مواجه میشن در عمل و در خیابان اونها برخورد دیگری دارن و هیچ کس نمیگذارن که پیش بیاد و از فرودگاه خارج شود. شاید استدلالشان این باشه که شما وقتی میرین دیگه این
وضعیت شما بسیار بد جلوه میتین و نباید شما از افغانستان بریم. ولی در واقعیتی است که وضعیت واقعا نگران کننده است. تماسایی که من دارم، جنگجویان طالبان به بعضی خانه‌های بعضی مقامات دولتی رفتن و با خانه‌هایشان تلاشی کردن و با برخورد بسیار خرابی کردن. یک ویدیو به دست من رسیده که یک جنگجوی طالبان با یکی از مقامات پیشین دولت میگه که اینجا میکشم و با 30 گلوله میزنم. خیلی کوتاه اگر بگی شبیه دژاوو میمونه انگار دوباره، ولی دره پنجشیر دوباره محل مقاومت شده علیه طالبان. یک جغرافیای کوچک در وسط افغانستان، رنگش متفاوت است و او رنگی است که آقای امرالله صالح و احمد مسعود جان حضور دارند با هزاران جنگجو و با هزاران سربازی که از صف اردوی ملی افغانستان و ارتش افغانستان اونجا بودن، فعلا اونجا هستن. هنوز درگیری میان اونا و طالبان ایجاد نشده و پیشبینی و عدس و گمانهایی است که یک توافق ایجاد صورت گرفته برای از که برای پروسه صلح برای یک توافق برسند که اون طالبان اونجا حمله نکنند. اگر این پروسه صلح انجام نشه ممکن است درگیری هایی در اونجا صورت بگیره. ممنونم از تو تاج الدین سروش، همکارم اینجا در استودیو با ما. و در آخر خبری مهم درباره خود این برنامه. کمی بیش از 1 سال پیش پخش این برنامه به کمک تیمی سخت کوش شروع شد. سالها بود که ایده برنامه این چنینی در سرم بود. بی نهایت از ایران اینترنشنال ممنونم که این فرصت و آزادی عمل رو به من داد. به گواه نظرسنجی‌های مستقل در کمتر از 1 سال تیتر اول تبدیل به پربیننده ترین برنامه خبری شبکه‌های فارسی زبان شده. منبع بسیاری از خبرهای فوری و اختصاصی بوده. بعضی از حساس‌ترین موضوعات رو که پیشتر کمتر به اونها پرداخته میشد پوشش داده و قالب جدیدی رو از نحوه اجرای خبر ارائه کرده که حالا در بسیاری دیگر از برنامه‌ها هم میشه رد پا شدید. قول داده بودیم که منصف، دقیق و بدون تکلف باشیم. قضاوتش با شما، ولی صادقانه میگم هر روز در این 1 سال و اندی تلاشمون رو کردیم. حالا به زودی فصل جدید برای تیتر اول با یک مجری جدید شروع میشه، با کلی ایده های جدید. من همراهی دفتر تازه تأسیس ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی هستم و به زودی با برنامه‌های جدید از پایتخت آمریکا برمیگردم. بی نهایت از شما که بیننده این برنامه بودید ممنونم و همینطور از همه همکاران فوق‌العاده‌ای که پشت دوربین به تولید این برنامه کمک کردند. تا زود. بدرود.